Hello and welcome back to the Jesus series. سلام به ویدیوهامون که درباره زندگی عیسی مسیح هست خوش اومدید. Today we're going to be in Mark chapter 4. امروز قراره توی انجیل مرقس باب 4 صفحه 1306 باشیم. If you remember the last video, we said it was a change in the way Jesus did things. اگه یادتون باشه توی ویدیوهای قبلی گفته بودیم که یک تغییری داره در کارهایی که عیسی قراره انجام بده تو مأموریتش داره اتفاق میفته. When so many people had rejected him, he now changed the way that he taught people. یعنی زمانی که آدم‌های زیادی عیسی رو رد می‌کردن و قبولش نمی‌کردن، عیسی از اونجا به بعدی که میاد یه تغییری در رفتارش و حرف‌هاش به مردم ایجاد می‌کنه. And if you in the earlier part of Mark chapter 4, we've seen that with him teaching in parables. اگر اوایل مرقس باب 4 رو نگاه کنی، در ابتدای باب می‌بینیم که عیسی چه تغییری ایجاد کرده و داره با زبان مثل به شاگرداش تعلیم میده. And remember, he taught in parables not to make it easier for people to understand, but to make it harder. و یادتون باشه واسه این اومد با مثل‌ها به شاگرداش تعلیم بده که بخواد تعلیمش رو سخت‌تر کنه، نه اینکه بخواد مفهوم حرفاش آسان‌تر بشه براشون. And if you want to know more detail about that, then you can see our parables series and the first 3 videos in that series. اگر دوست دارید در رابطه با این موضوع بیشتر بدونید، میتونید سری مجموعه هم که درباره مثل‌ها و 3 ویدیوی اولش رو میتونید نگاه کنید. And those videos cover pretty much the whole of chapter 4 up until the point we're going to look at now. که اون ویدیوهایی که بهتون گفتیم تقریبا تمام باب 4 این انجیل مرقس رو تا جایی که امروز قراره ازش شروع کنیم بخوندن رو شامل میشه. So as it gets nearer to the end of his ministry, Jesus changes a bit. پس تا به وقتی که عیسی به آخرای مأموریت بشارتش میرسه یه مقدار تغییر میکنه و تغییر میده تعالیمش رو. In the way he interacts with people, in the way he interacts with his disciples. تغییراتش هم توی روش رفتارش با مردم و هم توی رفتارش با شاگردانش به چشم میخوره. And as we'll see, he starts to get a lot firmer with his disciples. و همونطوری که میبینیم شروع میکنه به سخت شدن و سخت رفتار کردن و محکم رفتار کردن با شاگردانش. They've been following him around for years and a few months now. این شاگردانش برای چند سال و چند ماهیه که دارن عیسی رو دنبال میکنن. At least 18 months they've been with him. حداقلش 18 ماهی میشه که شاگرد عیسی هستن. And they've been learning. دارن از عیسی یاد میگیرن. But from now on he starts to get much firmer when they start to do things they shouldn't. ولی الان از اینجا به بعد جاهایی رو که میبینه اونها نباید چه کارهایی رو انجام بدن که دارن انجام میدن باشون محکمتر برخورد میکنه. And we'll see that today. که امروز هم قراره اینجا در مورد همین قضیه باز بخونیم. So the context is that Jesus has finished this long day of teaching parables to the people. یه مقدمه برای این قسمت اینه که عیسی یک روز خیلی طولانی رو که داشته به مردم تعلیم میداده رو تموم میکنه. And he was actually teaching on the Sea of Galilee by the seashore. و تعالیمش رو در نزدیکی دریای جلیل، یعنی مردم کنار دریا جمع بودن و اونجا عیسی بهشون تعلیم میده. There were so many people that he got into a boat so he could teach from the boat and everyone on the shore could hear. یه جمعیت زیادی لب دریای جلیل بودن و عیسی سوار یه قایق میشه که یه مقدار ازشون دورتر بشه که بتونه از فاصله یه مقدار بهشون به همه اونها تعلیم بده. So let's start from there, verses 35 to 36. حالا از اینجا به بعدش رو با هم میخونیم. آیه 35 و 36 مرقس باب 4. آن روز چون غروب فرا رسید عیسی به شاگردان خود گفت به آن سوی دریا برویم. آنها جمعیت را ترک گفتند و عیسی را در همان قایقی که بود با خود بردند. چند قایق دیگر نیز او را همراهی میکرد. So he says, come on, let's leave here now and let's sail to the other side of the sea. پس عیسی به شاگرداش میگه که بیان الان از اینجا بریم و با قایق بریم اون سمت دریا. And he goes and he's obviously probably very tired. میره و خب احتمالاً خیلی هم خسته هستش از روز. They leave the crowd behind and they start sailing across the sea. و اون جمعیتی که اونجا بود رو ترک میکنن و از دریا عبور میکنن و به سمت دیگه اون دریای جلیل میرن. But trouble comes. ولی مشکلاتی به وجود میاد.
Verse 37. آیه 37 رو میخونیم. ناگاه تندبادی شدید برخاست. امواج چنان به قایق برمیخورد که نزدیک بود از آب پر شود. So a very bad storm with large waves was really causing problems. پس یه طوفان خیلی بزرگی اتفاق افتاد، موجهای خیلی بلندی میومد و میزد به قایقشون. Now these were experienced fishermen. They'd been in rough seas before. این شاگردای عیسی همشون یه سری ماهیگیرای با تجربه بودن و مطمئنا توی شرایط طوفانی تو دریا بودن. But here it's almost like the boat's about to roll over and it's going to wipe them out. ولی الان یه جوریه که انگار کشتی قراره برگرده، قراره کلن همشون رو نابود کنه. در این حد شدید بوده طوفان. So imagine this, the boat going up and down, the people shouting, the waves. تصور کنید که قایق توی امواج دریا بالا و پایین میره، امواج زیادی میاد و همشون دارن داد میزنن، فریاد میزنن. But verse 38. حالا 38 رو میخونیم. اما عیسی در عقب قایق سر بر بالشی نهاده و خفته بود. شاگردان او را بیدار کردند و گفتند: استاد، تو را باکی نیست که غرق شویم؟ So Jesus is asleep. پس عیسی خواب بود. He was tired, yes, but he is very fast asleep. He's sleeping through all of this. درست خسته بود از کارهایی که تو روز انجام داده بود، ولی توی تمام این طوفان‌ها و تکان‌های شدید قایق خواب بود. یعنی انقدر خوابش عمیق بود که بیدار نشد. And we might think, well, how could he do this? ممکنه با خودمون فکر کنیم چطور میتونست اینجوری رفتار کنه، اینطوری بخوابه. Now, Jesus was in a special position. عیسی تو یک موقعیت خاص بوده. We know that he knew that nothing bad would happen to him until it was his time to die on the cross. میدونیم که عیسی مطمئن بوده هیچ اتفاقی اینجا قرار نیست براش بیفته تا زمانی که زمان روبرو شدن با صلیب فرا برسه. God had promised him he would be protected. خدا به عیسی وعده داده بود و قول داده بود که قرار ازش محافظت کنه. Now, he didn't test God and try and test it by, like, jumping off a cliff or doing dangerous things. نیومد با مثلا پریدن تو آب و اینکه کارهای خطرناک انجام بده بخواد خدا رو آزمایش کنه ببینه واقعا محافظت میکنه ازش یا نه. In fact, remember in the wilderness, that was actually the second temptation, whether he would test God by seeing whether God would save him. در حقیقت وقتی توی بیابان هم بود به مدت 40 شبانه روز، توی دومین قسمتی هم که عیسی وسوسه میشن دقیقا همین اتفاق میفته که میگه خودش رو بنداز پایین تا امتحان کنی ببینی خدا ازت محافظت میکنه یا نه. So Jesus wouldn't test God. پس اینجا عیسی خدا رو آزمایش نمیکنه. But if he was in a situation like this with natural storms, he was secure, safe, he knew he was okay. ولی این رو میدونسته که اگر اینجا توی یه چنین شرایط خطرناکی هست میدونه که در امانه و هیچ بلایی سرش نمیاد. But the disciples say something very strange. ولی شاگردش چیز عجیبی بهش میگن. It says they wake him up and say, don't you care if we drown? بیدارش میکنن شاگردا، بهش میگن اهمیتی نمیدی اگه غرقم بشیم؟ How do you think that made Jesus feel? فکر میکنید که با شنیدن چنین چیزی عیسی چه حسی بهش دست داد؟ They'd been with him for a long time. They must have known what sort of person he was. این همه مدت با عیسی بودن این شاگردها و میبایست تا الان این میدونستن عیسی چجور آدمیه. They must have known how much he loved them. و تا اینجا میبایست بدونن که چقدر عیسی دوستشون داره. And yet they're that panicked, they're that worried. They say, why don't you do something? Don't you care about us? ولی انقدر ترسیدن و انقدر اضطراب دارن که نمیدونن دارن چیکار میکنن. فقط به عیسی میگن که اهمیتی نمیدی، نمیخواد کاری بکنی که ما نجات پیدا کنیم. And so, first of all, Jesus does something in verse 39. آیه 39 رو میخونیم ببینیم عیسی چیکار میکنه. عیسی برخاست و باد را نهیب زد و به دریا فرمود ساکت شو، آرام باش. آنگاه باد فرو نشست و آرامش کامل حکم فرما شد. So again, a great miracle, and we can see the power Jesus has. پس یه معجزه بزرگ اتفاق میفته و اینجا میبینیم که چه قدرت زیادی داشته عیسی. This huge storm which they're all scared of, and he just speaks the words and it's calm. چنین طوفان به این بزرگی رو که داشتن اینها غرق میشدن در دریا، با یک کلام عیسی آروم میشه و شرایط دریا خوب میشه دوباره. But then he has a message for his disciples. و بعد در ادامه عیسی یک حرفی به شاگرداش میزنه که تو حرفش یه پیامی براشون وجود داره. Verse 40. آیه 40 رو میخونیم.
سپس به شاگردان خود گفت چرا این چنین ترسانید؟ آیا هنوز ایمان ندارید؟ Now, we might say, well, isn't Jesus being a bit harsh on them here? ممکنه با خودمون فکر کنیم که عیسی یه ذره اینجا تند برخورد نکرد. They were scared they were going to drown. You can understand they were shaking him and saying, why aren't you doing anything? ممکنه با خودمون بگیم که خب میتونیم درک کنیم این شاگردا رو، تو چنین شرایط سختی بودن، خطرناک بود و ترسیده بودن و اومدن فقط عیسی رو تکون دادن، بیدارش کردن که فقط بهش بگن که یه کاری براشون بکنه. But Jesus essentially is saying to them, but you know why I'm here and what I'm doing. ولی عیسی بهشون داره میگه که شما میدونید من برای چی اینجام و چه کار باید بکنم. You can see that I'm not worried. I'm sleeping through it. There's no problem. میتونید ببینید که من نگران این شرایط نیستم و خوابیدم، پس هیچ مشکلی وجود نداره. You should trust me and know that of course I would let nothing happen to you. شما باید به من اعتماد کنید و باید اطمینان داشته باشید که هیچ اتفاقی براتون نمیافته. They didn't trust Jesus and they showed they didn't really understand him. اینجا دارن نشون میدن که اعتماد نکردن و به عیسی مسیح و درک نکرده بودنش. They questioned. When they got into trouble, they started to question if he cared. و وقتی که توی مشکل هستن شروع میکنن به سوال کردن از عیسی و اینکه ازش بپرسن که تو اصلا اهمیت میدی یا نه. Of course he cared, but he knew he didn't have to do anything. مطمئناً عیسی اهمیت میداد به اونها، ولی میدونست که اینجا مجبوری نبود که بخواد کاری بکنه برای این شرایط. Now he did, because he could see they were upset, he calmed the storm. ولی در نهایت این کار رو میکنه، طوفان رو آروم میکنه، چون دیده بود که اونا چقدر ترسیده بودن و چقدر ناراحت بودن. But he says to them, you've been with me, why didn't you trust me? Why didn't you have faith? ولی بهشون در نهایت میگه که شما این همه مدت با من بودین، چرا به من اعتماد نکردین؟ چرا ایمان ندارید؟ Do you really think I'd let this, I wouldn't do anything if something bad was about to happen? و با این حرف بهشون میفهمونه که یعنی واقعا فکر میکردین اگه قرار بود چیز بدی براتون اتفاق بیفته من کاری نمیکردم و نجاتتون نمیدادم؟ Now verse 41. آیه 41 رو میخونیم. آنها بسیار هراسان شده به یکدیگر میگفتند این کیست که حتی باد و دریا هم از او فرمان میبرد. So they're even more amazed at his power. پس اینجا بود که حتی بیشتر از قبل از قدرت عیسی متعجب شده بودند. But I don't think they completely learnt the lesson, and we see that a bit later on in a similar event. و به nظر من هنوز کامل درس نگرفتن، چون در جلوتر توی یک واقعه مشابه دیگه‌ای دقیقاً دوباره همین رو می‌بینیم. So why is this written here for us? چرا این داستان اینجا برای ما نوشته شده؟ It's because it sometimes describes what can happen in our lives. برامون نوشته شده چون بعضی وقتا میتونه برای ماها هم توضیح بده که تو زندگی هامون چه اتفاقاتی میتونه برامون بیفته. We all suffer and have bad things at different times in our lives. همه ماها رنج ها و مشکلات تو زندگی داریم و بعضی وقتا تو زندگی هامون با شرایط سختی روبرو میشیم. Sometimes affect us more than other times. بعضی وقتا سختی هامون بیشتر از زمانهای دیگه‌ای هستش. But there are times when sometimes our faith is shaken and we doubt. ولی زمانهایی فرا میرسه که ایمانمون با لرزشی روبرو میشه. شروع میکنیم به شک کردن و ایمانمون کم میشه. Maybe we think, and at those points when we're suffering, we often start to question in our mind. و دقیقا اینجور جاها هست، یعنی زمانهایی که مشکلات و رنجهایی تو زندگی داریم اینجاست که میایم تو ذهنمون شروع میکنیم به سوال پرسیدن و از خدا و عیسی سوال کردن. You know, we always in our mind question God and Jesus. Do you really love me? ممکنه تو ذهن خودمون شک کنیم و به خودمون بگیم آیا واقعا عیسی و خدا ما رو دوست دارن؟ Why would you let these things happen to me if you loved me? با خودمون بهشون بگیم که اگر واقعا ما رو دوست دارین چرا اجازه میدین چنین مشکلاتی برامون اتفاق بیفته؟ Now we know that God and Jesus never say that our lives will be free from trouble and stress and bad things. اینو میدونیم که خدا و عیسی هیچ وقت قول این رو به ما ندادن که زندگی هامون قراره بدون هیچ استرس و مشکل و اینها باشه و قراره یه زندگی عالی داشته باشیم. Every human being goes through hard times. هر انسانی تو زندگی با مشکلاتی روبرو میشه. And being a disciple of Jesus can sometimes bring
make our life harder than it would be if we were not a disciple of Jesus. و حتی ایمان داشتن و شاگرد مسیح بودن بعضی وقتا زندگی همون رو حتی سخت‌تر هم میکنه در مقایسه با اینکه بخوایم ایمانی نداشته باشیم و زندگی کنیم. And sometimes we can really struggle. و بعضی وقتا واقعا میتونیم توی زندگی با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم کنیم. And this story is for those times. این داستان اینجا برای ما نوشته شده که توی یک چنین شرایط سختی بهمون کمک کنه. Jesus is saying to us, never think that I don't love you and care about you. عیسی به ما داره میگه که هیچ وقت فکر نکن که من بهت اهمیت نمیدم و دوستت ندارم. He's saying, I want you to trust me. و به ما میگه که میخوام که به من اعتماد کنید. That in the end, in the ultimate sense, everything is going to work out for your good. میخوام اعتماد کنید که در نهایت همه چیزایی که اتفاق میفته به نفع شماها خواهد بود. Sometimes bad things happen in life. بعضی وقتا تو زندگی سختی‌ها و مشکلاتی اتفاق میفته. It doesn't mean that I don't love you. این مشکلات به این معنی نیستش که من شماها رو دوست ندارم. And I will never let anything happen to you that will take you away from me and the path of eternal life. و من هیچ وقت اجازه نمیدم هیچ چیز بدی برای شما اتفاق بیفته که به خاطر اون چیز شما از من و زندگی ابدی که میتونید داشته باشید دور بشید. And that's what he wants us to understand. و اینجا از ما میخواد دقیقاً این رو درک کنیم. And every time we do question him in our mind, it probably does hurt him a bit. هر وقتی هم که تو ذهن خودمون شروع میکنیم به شک کردن و سوال کردن از خدا و عیسی، ممکنه که باعث ناراحت شدن اون بشه. If he died on the cross for us, why would we think he wouldn't want the absolute best for us? اگر عیسی بر روی صلیب رفت و بر روی ماها مرد، چرا ما نباید تمام تلاشمون رو براش بکنیم و بهش اعتماد کنیم؟ So our role is to try and be more trusting. پس وظیفه و نقش ما اینه که بیشتر و بیشتر به عیسی اعتماد داشته باشیم. And to trust that even if it seems like the storms are raging around us, اعتماد داشته باشیم حتی اگر به نظر میرسه که طوفان و موجهای زیادی دور و بر ما رو گرفته. Jesus is with us in the boat. و این رو بدونیم که حتی تو اون سخت‌ترین شرایط عیسی با ماست و داخل اون قایقه. He's with us in our life. تو زندگی همراه هممونه. He won't let anything bad happen to take us away from the ultimate purpose of the kingdom and him and God. عیسی هیچ وقت اجازه نمیده چیز بدی برای ما اتفاق بیفته که اون چیز بد ما رو از اون هدف نهایی یعنی پادشاهی خدا و زندگی جاودان دور کنه. And if we stick with him, then one day those seas will be completely calm. اگر با عیسی بمونیم و هیچ وقت رهاش نکنیم، این دریای طوفانیمون یک روزی آروم خواهد شد. And we'll be rejoicing with him in the kingdom. و اونجاست که میتونیم در پادشاهی خدا با عیسی خوشحال باشیم. So the main message when we're focusing on Jesus پس اصلی ترین پیامی که اینجا وجود داره وقتی میخوایم در رابطه با عیسی و به عیسی فکر کنیم is he wants us to know he loves us and he is with us. اینه که عیسی از ما میخواد که بدونیم او ما رو دوست داره و به ما اهمیت میده. Thank you. ممنونیم که تماشا کردید.